داداش بعد از بابا فقط تو موندی که نمیتونی اشکو تو چشمای آیسا ببینی. این آیسانو برای آخرین بار ببخش داداش. زنده نمیذارم. ولم کن چی کار میکنی؟ ولم کن دیوونه میکشمت. ولم میکنم. نیلو چی کار میکنی؟ داری چی کار میکنی؟ غلطی دلش بخواد میکنه. الو، زنگ نزدم حالا احوال کنم. زنگ زدم بپرسم تا حالا چی کار کردی. منتظر یه فرصت مناسبم. اون وقت این فرصت مناسب کی هست؟ بهتره به زبون خودت اونجوری که میفهمه حالیش کنی، وگرنه خودم حالیش میکنم. من ممنون. برو. ببخشید. यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. بیا بگیر. چی شده آیسا؟ باز که ناراحتی؟ چی شده؟ مشکل چیه؟ چیزی نیست، فقط آیسا بستنی خواسته بودی، بعد الان ناراحتی؟ نه نیستم. ممنون. حالت خوبه؟ سلام علیکم. علیک سلام. داشتیم از اینجا رد می شدیم، گفتیم بیایم ببینیمتون. بشینید. حالتون چطوره مامان؟ خوبم دخترم، خدا رو شکر. شما چکاب رفتی؟ نه آخه فردا وقت دارم. من ببرمتون؟ خیلی خیلی ازت ممنونم. اگه اون روز خودتو نرسونده بودی معلوم نیست چی میشد و چه اتفاقی این میافتاد. چه حرفیه میزنید؟ خدا بهتون عمر طولانی بده. از عزیزاتون نباید تشکر کنین. دخترم نباید باهاتون اونطوری رفتار میکردم. اشتباه کردم. تو هم اشتباه کردی اومدی اینجا. فکر نکنم که حامد ببخشت دخترم. میبینیش؟ با چه رویی پا میشه میاد اینجا؟ با اینکه خیلی خوب میدونه تو اصلا دوست نداری که این رفت و آمد کنه. زن داداش، میخوام با داداشم حرف بزنم. خب میتونی به این آرزوتم برسی. داداش لطفاً یه بار نگام کن. لطفاً. داداش بعد از بابا فقط تو موندی که نمیتونی اشکو تو چشمای آیسا ببینی. تو بچگی هرچیو که دلم میخواست اول زور میزدم که اشک تو چشام جمع شه. داداش حامد اصلا
طاقت اشکامو نداشت. قبل از اینکه یه قطره اشک از چشمم بیاد به همه حرفام گوش میداد، ولی امروز چشمام پر از اشک شدن. اما انگار دلت اصلا برام نمیسوزه. چون شاید دیگه برات عزیز نیستم. شاید دیگه منو دوست نداری. من هیچ اشتباهی جز دوست داشتن شروین انجام ندادم. تو رو، بابا رو، مامانو هیچ وقت فکر نمی کردم بخوام اذیتتون کنم داداش. ولی الان چی کار کنم؟ هرچی بوده دیگه تموم شده. این آیسانو برای آخرین بار ببخش داداش. اینو بهت قول میدم داداش که هیچ وقت شماها رو اذیت نکنم، هیچ وقت نذارم آب تو دلتون تکون بخوره، ولی یه بار منو ببخش داداش. لطفاً منو ببخش داداش. داداش خواهش میکنم. خوشبخت باشی. خوشبخت باشی. بعد از خدا دخترامو به تو میسپرم. خیلی مراقبشون باش. عزیزم فرح چرا نگرانی تو؟ دخترای منم هستن دیگه، خواهرزاده ها من خیلی برام عزیزن. اینو خودم هم میدونم، برای همین با خیال راحت میرم. شماها خیلی مراقب خودتون باشین، دلتونم اصلا شور نیلو رو نزنه. باشه حتما. بفرمایید. خیلی ممنون خواهر. خب چی کار کنم؟ نبخشم چی کار کنم؟ بندازمش بیرون؟ بندازش. حد خودتو بدون. دیگه لازم نیست این که با کی چطوری رفتار کنم و تو یادم بدی. خودم هم خوشم نمیاد بخوام چیزی رو بهت یاد بدم. فقط دارم بهت میگم اصلا کار خوبی نکردی. برای چی دارین با هم دعوا میکنین؟ ما که نبودیم مریضی تو بهونه کردی و آیسان و شروین رو آوردی و قهرمان داستان کردی. الانم که داری بهمون میگی دعوا نکنیم. آفرین بهت. اگر جرأت داری یه کلمه دیگه بگو. حتی یه لحظم طول نمیکشه که طلاقت بدم. طلاقم بده. یه بار دیگه هم به خاطر مادر و خواهر تهدیدم کردی که میخوای طلاقم بدی. یه دفعه دیگه هم تمومش کن و خیال منو راحت کن. حامد این چه طرز حرف زدنه؟ تو هم آروم باش دخترم. تو دختر هر کاری که دلتون میخواد انجام میدین، اون وقت به من داری میگی ساکت شو. دهنتو ببن، انقدر زر نزن. این چه بیادبیه؟ بیادبی نکردم. فقط خواستم بهت بگم که از این به بعد من تو این خونم. کم کم باید وسایل تو جمع کنی.
مثل اینکه هنوز نفهمیدی که دیگه باید از خواب بپری. اتفاقا اونی که باید از خواب پاشه تویی، اونم خیلی زود. از روی دلسوزی گذاشتن چند روزی اینجا بمونی. بعد با خودت فکر کردی قراره همیشه اینجا باشی؟ انگار یادت رفته که آیسان شروینو ازت گرفته. میدونی چیه؟ فکر میکردم دختر خیلی مغروری هستی. وقتی یه بار اونجوری ضایعت کردن دیگه میری و پشتت هم نگاه نمی کنی. ولی انگار خیلی اشتباه کردن. تو از اون آدمایی هستی که مدام باید ضایع بشی. تو فکر کردی کی هستی؟ زنده نمیزانم. ولم کن. چی کار میکنی؟ ولم کن. نمیزانم زنده بمونه. میکشمت. ولم میکنم. نیلو چی کار میکنی؟ داری چی کار میکنی؟ حقایتی دلش بخواد میکنه. شروینو از دستم در آورده، صورتشو بهت میگم ول کن. دهنتو ببند. اینو از اینجا بندازش بیرون. نیلو نمیرم. چیکار نیلو؟ با تو هم به خودت بیا. تو حق نداری بهش دست بزنی. این عروس بزرگ این خونه از اینو بفهم. عذرخواهی کن نیلو. گفتم عذرخواهی کن نیلو. ببخشید آیسان. من از طرف نیلو عذر میخوام. خیلی شرمندم. بهتره به زبون خودت اونجوری که میفهمه حالیش کنی، وگرنه خودم حالیش میکنم. من شرمندم. برو. ببخشید. بابا نیلو تو ساکت. الو؟ زنگ نزدم حالا احوال کنم. زنگ زدم بپرسم تا حالا چی کار کردی؟ منتظر یه فرصت مناسبم. اون وقت این فرصت مناسب کی هست؟ خیلی زود. اگه کاری از دستت بر نمیاد بهم بگو. اون وقت یه راه دیگه ای پیدا میکنم. خیالتون راحت باشه، درستش میکنم. من آیسانو تو زندگی شروین نمیخوام. هر کاری که از دستت برمیاد بکن. هدف من و شما یکیه، نگران نباشین. کی بود؟ عارف؟ من نمیفهمم آخه تو چرا انقدر عجله داری؟ باید دوباره با آیسان درگیر میشدی؟ تو سرت به کار خودت باشی. این دختره یکم صبر نداره. معلوم نیست چی تو سرش میگذره. خدا را شکر. دکتر آزمایشتو که دید خیلی خوشحال بود، ولی باید بقیه آزمایشاتم ببینه. پسرم عزیزم، من خوبم. شما هم نیازی نیست که الکی برای من نگران باشید. این که گفتین حالتون خوبه قشنگه. حالام که آیسان بخشیده شده دیگه راحت میتونه تو این خونه رفت و آمد کنه. کسی که این خانواده رو نابود کرد و بابا رو فرستاد سینه قبرستون به این راحتی هم بخشیده شده. باید هم خوب باشین. لیلا، تو هم که فقط دهن منو ببند. ولی دارم بهت روک و راست میگم، اصلا خوشم نیومد که آیسان رو به این راحتی ها بخشیدی که دوباره بیاد. خب چی کار کنم؟ نبخشم چی کار کنم؟ بندازمش بیرون؟ بندازش. حد خودتو بدون. دیگه لازم نیست این که با کی چطوری رفتار کنم و تو یادم بدی.
خودمم خوشم نمیاد بخوام چیزی رو بهت یاد بدم. فقط دارم بهت میگم اصلا کار خوبی نکردی. برای چی؟ برای چی دارین با هم دعوا میکنین؟ ما که نبودیم مریضی تو بهونه کردی و آیسا رو شروین رو آوردی و قهرمان داستان کردی. الانم که داری بهمون میگی دعوا نکنیم. آفرین بهت. اگر جرأت داری یه کلمه دیگه بگو. حتی یه لحظم طول نمیکشه که طلاقت بدم. طلاقم بده. یه بار دیگه هم به خاطر مادر و خواهرت تهدیدم کردی که میخوای طلاقم بدی. یه دفعه دیگه هم تمومش کن و خیال منو راحت کن. حامد، این چه طرز حرف زدنه؟ تو هم آروم باش دخترم. تو دخترت هر کاری که دلتون میخواد انجام میدین، اون وقت به من داری میگی ساکت شو. تو به من انقدر زر نزن. حامد، من اینطوری تربیتت نکردم که لیلا رو تهدید کنی که طلاقش میدی. لیلا تو برو تو اتاقت. اتاق من نه، من از این خونه میرم. نمیخوام تو این خونه ای که تهدید به طلاق میشم بمونم. موندن تو همچین خونه یا یه توهین به خودم میدونم. لیلا، حامد جلوشو بگیر. لیلا، میتونم بیام داخل؟ کاری داشتی؟ کاری نداشتم. فامیل نزدیک همیم. این که با هم بشینیم حرف بزنیم همو بشناسیم لازمه دیگه. بشین دیگه لطفاً. ببین، تو جاری بزرگ منی، ولی من رابطه های دوستانه رو بیشتر میپسندم. دیگه بهت نمیگم زنده داشت باشه؟ شاید درست میگی. میدونی چیه؟ نیلو تقریبا 1.5 سال از من بزرگتره، ولی من تا حالا بهش نگفتم آبجی. خاله جانم بهم گفت که خانواده‌ات بخشیدن تو رو تو جمعشون قبولت کردن. وقتی شنیدم خیلی خوشحال شدم. فوت پدرت رو هم بهم گفت. وقتی شنیدم خیلی ناراحت شدم. غم پدرم هیچ وقت سرد نمیشه. ببین، الان دیگه وقت قصه خوردن نیست. میخوام در موردت بیشتر بدونم. اینکه چی دوست داری، از چی بدت میاد، یه چیزی در مورد خودت بهم بگو. بعدش منم میگم. اینطوری با هم دوست میشیم. دوست؟ آره دوست. خوشت نمیاد؟ من اینو نگفتم. ببین، من مثل جاریای قدیمی و اینا نیستم که بتونم باها دعوا کنم. یعنی اگه کسی جلوم داد و بیداد کنه دیگه بلافاصله گریم میگیره و حس میکنم که تحمل من یکم سخت باشه و تو یکم عصبی. دیگه اگه یه وقت خواستی دعوام کنی، چیزی بهم بگی یا از دستم ناراحت شدی، خواهشم با آرامش بهم بگو باشه، چون اگه یه ذره فقط جیغ و داد کنی ممکنه دیگه گریم بگیره و میدونی اصلا میدونی سخت‌ترین کار دنیا چیه؟ این که بتونی منو ساکتم کنی. خب خدا رو شکر بالاخره یه لبخند رو صورت تو دیدم. برای اینکه تو خیلی قشنگ حرف میزنی. این تازه اولشه. از این به بعدشو ببین. بایدم ببینم چون فامیل نزدیک هم حساب میشی. خب معلومه. خب یعنی این که ما با هم دیگه دوست شدیم؟ لیلا، داری چی کار میکنی؟ همین کاری که میبینی. تو داری از خونه میری؟ تو چرا داری این کارو میکنی آخه؟ اینجا خونه ای من نیست. اینجا خونه ای تو و دخترته. جایی که تهدید به بیرون کردنم میکنین.
ببین من حساب حامد و کف دستش لازم میذارم. نکرده. چی میخوای بهش بگی؟ به کسی که فکرش فراتر از مادر و خواهرش نمیره؟ الکی از این فیلم ها بازی نکن برای من. برو دختر خرابتو صدا کن، بیا چراغ خونتو باش روشن کن. این چه طرز حرف زدن لیلا؟ لطفاً بسه، از اینجا برو. یه کاری نکن چشمم رو همه چی ببندم. حامد زنت داره از خونه میره. من جلوشو نمیگیرم. حامد اون آبروی خونه است. اگه اینطوری بری تو خیابون مردم چی میگن؟ هر چه میخوان بگن. چطور میتونه با شما اینجوری حرف بزنه؟ باشه یکم بد صحبت کرده ولی تو هم تقصیر داری حامد. چطوری همچین حرف گنده ای از دهنت بیرون اومد ها؟ ببخشید، خب از رو عصبانیت از دهنم. من که اینطوری تربیتت نکرده بودم حامد که برای ساکت کردن زنت تهدیدش به طلاق بکنی. یه سری از حرفای لیلا غلطه، منم قبول دارم، ولی به خاطر ما عروسیش به هم خورده. شما رفتین بگردین، حال منم بد شد. همه چی رو ول کردین و برگشتین. دخترها در مورد خانوادهشون خیلی حساسن، میفهمی؟ اگه حساسه مام خانواده آشتانیم. آره من قبول دارم، ولی تو خودتو ببین. با اینکه برادری چقدر طول کشید تا دلت از آیسان صاف شد. لیلا هم اومده تو همین خونه، ما خانواده شوهرشیم. یکم طول میکشه عادت کنه، بهش یکم وقت بده. ولی این رفتاری که داری اصلا درست نیست حامد. حالا برو دنبالش بیارش. مامان من همچین کاری نمیکنم. حامد این یه دستوره. رو چشم. الو چی شده مامان؟ نمیدونم دخترم، حالم خیلی بد شده. خب داداش و زن داداش کجا؟ اونا لیلا قهر کرده رفته خونه مادرش. حامدم رفته دنبالش بیارش. خب سایما که خونه است، گوشو بده با سایما حرف بزنم. نه امروز مرخصی گرفته. سایما مرخصیه؟ خب شما نگران نباش، من الان سری خودم میام.
کجا داری میری دخترم؟ چرا اینقدر عجله حال داری؟ مامانم خوب نیست، خونمونم کسی نیست، باید برم خونه. آره حتما باید بری. به شروینم گفتی که نه داری نه میری؟ من به شروین زنگ زدم، گوشش خاموشه، وقتی اومد بهش بگین. آره میگم، خیالت راحت باشه. برو. شروین بزنم. برای چی گوشی رو قطع میکنه؟ یه بار دیگه زنگ بزنم. میانبر نداره. چی کار کنم؟ شروینم که جواب نمیده. باید هی زنگ بزنم. از رو نقشه نگاه کنین، اگه راهی بازه از اونجا برین. اینجا خیلی ترافیکه. اینجوری خیلی طول میکشه. یه کاری کنین، من همینجا پیاده میشم، یه جوری خودمو میرسونم، شما دیگه برید خونه باشه.
اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید. बना दे जो दीवाना इश्क